سلام رفقا، امیدوارم حالتون عالی باشه. اینجا کارگاه تکنیکه و خوش اومدین به کارگاه خودتون. امروز قراره با همدیگه بخاری‌های برقی فندار و معمولی رو تعمیرش کنیم. پس برو بریم.
خوشتون اومد لایکش کنید. ممنون میشم نظرتون هم توی کامنت ها به هم بگید. اگه هنوز چنل رو دنبال نکردین پیشنهاد میکنم وارد کانال بشید و یه نگاهی به ویدیوها بندازید. اگه خوشتون اومد سابسکرایب کنید. مرسی که تا آخر این ویدیو با من بودین. دمتون گرم.